سلام چه خبرها؟ من سارا هستم از کانال سارامون. امروز میخوایم راجع به یه شخصیت خیلی مهم تو دنیای ارباب القاب با هم دیگه حرف بزنیم. پس وقت از دست ندیم و بریم سراغ ویدیو امروز. خب امروز میخوام به معرفی یکی از مهمترین و اصلی ترین شخصیت های دنیای ارباب القاب یا بهتره بگم دنیای سرزمین میانه بپردازم. بله درسته، موضوع ویدیو امروز گالادریل، معروف ترین بانو الفا. البته این ویدیو 2 پارت داره که منتظر قسمت بعدی هم باشید. گالادریل بانو جنگل لوترونین یکی از بزرگترین الفای سرزمین میانه است. میشه گفت از نظر زیبایی، دانش، قدرت از الفای دیگه بالاتره. بانو گالادریل تو هر دو داستان ارباب القاب هابیتا حضوری آرام و در عین حال حیاتی داره. گاهی این حضور بیشتر از قبله، مثلا زمانی که شورای سفید به عقب راندن نکرومانسر از سیاه بیشه کمک میکنه یا پناهگاهی امن در اختیار یاران حلقه قرار میده، اونم درست زمانی که از نظر روانی فرسوده و آسیب پذیر شده. گاهی هم حضورش بیشتر تو پس زمینه اتفاقات احساس میشه که به همون اندازه تاثیرگذار و مهمه. اون یکی از سرسخت‌ترین مخالفای سارونه و این مسئله از همون اولین لحظه حضورش تو عصر دوم به چشم میخوره. اما دقیقا ما از تاریخچه گالادریل چی میدونیم؟ تاریخ شروع زندگی گالادریل به اولین روزهای ثبت شده تاریخ حضور الفا برمیگرده. یعنی زمانی که این نژاد برای اولین بار خودشون تو سرزمین میانه دیدن، الفا اولش به وسیله والار یا ارواح محافظ جهان به سمت غرب هدایت شدن. این کار به سادگی به اونا تو دور موندن از آزار و اذیت ارباب تاریکی مورگوت کمک کرد، کسی که در حال خراب کردن هر چیزی بود که تو دسترسش قرار داشت. در واقع اگر نگاهی به بعضی از داستان‌های اصلی اورک‌ها بندازیم میتونیم بهتر درک کنیم که مورگوت چقدر شروره. هرچند که اکثر داستان‌های اورک‌ها شاید کاملا ناشناخته باشه، اما تو بعضی از اونا به روشنی ادعا شده که مورگوت بعضی از الف‌های جوان رو قبل از اینکه شانس مهاجرت به مناطق غربی رو پیدا کنن به اسارت میگیره و اونا رو به اندازه شکنجه میکنه که نسل اونا به اورک‌ها تبدیل میشن. برای همین تو طول زمان خیلی از الفا که اسیر شدن توسط مورگوت جون سالم به در برده بودن. مسیر خودشون رو به آرامی تو سراسر سرزمین میانه طی کردن تا بالاخره تو خونه جدید خودشون به آرامش برسن.
تقریبا 3000 سال بعد از این زمانه که گالادیر متولد میشه. برای شاید باعث تعجب بشه، اما در واقع بانوی لورین تو زمان وقوع حوادث ارباب حلقه ها بیش از 8000 سال سن داره. گالادیر تو دوره جوانی روزگار پرشور و جذابی رو تو ملکوت آسمانی سپری میکنه. اون تو خانواده سلطنتی متولد شده بود و در کنار اون هم از نظر عمل و دانش استادی برجسته بود و هم به عنوان ورزشکاری با استعداد شناخته میشد. طبق اونچه که تو کتاب داستانای ناتمام اومده، اون از قد بلندترین زنان الدار به حساب میاد که همچنین یکی از زیباترین بانوان الف بود. یه نکته جذاب دیگه در مورد گالادیر موهای طلایی رنگ و درخشان اون بوده که چشمها رو خیره میکرده. تو سیلماریلیون اومده که موهاش انقدر با رنگ طلایی روشن شده بود که انگار درخشش لورین رو تو خودش به دام انداخته بود. لورین یکی از 2 درخت جادویی هستش که قبل از خلقت خورشید و ماه با نور خودش تمام قلمرو مبارک رو روشن میکرده. اسم درخت دیگه هم درخت ترپریون یا درخت نقره‌ای هسته. توی داستان‌های ناتمام هم به این اشاره شده و حتی گفته شده رنگ موهای اون به گونه‌ای بود که گویی نور هر 2 درخت با هم مخلوط شده که باعث الهام بخش صنعتگران بزرگ نژاد الفا نظیر فاینور بوده تا سیلماریل یا همون 3 جواهر درخشان و منحصر به فرد رو بسازن. این 3 گوهر بی‌نظیر توجه مورگوت رو به خودش جلب کردن. این مسئله باعث شد اون 2 درخت جادویی رو از بین ببره و جواهرات رو بدزده و همین مسئله آغازگر نبرد با الف ها بود. پیوستن به یه شورش از اونجا که پدر و یکی از برادرش از جمله پادشاهان بزرگ و مشهور هستن. با این حال این جایگاه پای اون رو به یکی از بدنامترین رویدادهای سرزمین میانه هم باز میکنه. وقتی مورگوت 3 گوهر درخشان رو میدوزه و درختان طلایی و نقره‌ای رنگ لورین و ترپریون رو نابود میکنه، دوران صلح و آرامش قلمرو متبرک به انتها میرسه و این سرزمین اسیر سایه ها میشه. تو این بین گروه بزرگی از الفا که احساس میکنن از سوی والا یا همون فرشتگان محافظ خودشون مورد بی‌توجهی قرار گرفتن یا به عبارتی به اونا خیانت شده، تصمیم میگیرن این محافظت رو کنار بذارن و خودشون عمل کنن. اونا دشمن خودشون رو تا سرزمین میانه تعقیب میکنن، جایی که اون با سنگ‌های قیمتی به اونجا فرار کرده. بخش کوچیکی از این الف ها رو اعضای متعصب، خشن و نترس تشکیل داده بود که کشتی ها رو تصاحب کرده و اونا محافظان الف رو میکشن و از طریق دریا دوباره به سواحل غربی سرزمین میانه برمیگردن. در حالی که بیشتر الف ها که گالادیر هم بین اوناست از خشونت دوری میکنه. با وجود حوادث دلخراشی که اتفاق میفته، همینطور با احساس فراخوانده شدن قدرتمندی که از اونا میخواد به سرزمین‌های اصلی خودشون برگردن، اونا به تلاششون برای ترک قلمرو مبارک ادامه میدن. هرچند هنوزم به دنبال انجام این کار از طریق روش‌هایی بدون خشونت هستن. در حالی که دیگه کشتی براشون باقی نمونده و قلمرو متبرک پشت سر اونا قرار داره، یک گروه به سمت شمال حرکت میکنه و به منطقه‌ای به نام هلگاراکسه میرسه. هلگاراکسه یا سرزمین‌های یخ‌های نوکتیز منطقه‌ای هستش که اونجا قلمروی متبرک و سرزمین میانه به هم نزدیک میشن و همونجوری که تو کتاب سیلماریلیون توضیح داده شد، اونجا منطقه از مه خیلی عظیم و سرمایی مرگباره. وقتی که گالادیر به سرزمین میانه برمیگرده، دست کم برای صدها سال و تو آرامش نسبی زندگی میکنه. تو همون حال که دوران اول سرزمین میانه از راه میرسه، هزاران جنگ حماسی این گوشه و اون گوشه در جریانه. الفا هنوز به وسیله مورگوت یا همون ملکور مورد آزار و اذیت قرار میگیرن. هرچند در آخر والاها به کمک اونا میان و الفا رو نجات میدن،
همون نگهبانانی که قبل از این به عقیده الفا اونا رو به حال خودشون رها کرده بودن. توی این مدت گالادریر از پادشاهی الفا تو دوریات بازدید میکنه. اون تو این سفر با برادرش فینرود همسفره که دنبال تأسیس پادشاهی خودش میره، هرچند که خواهرش اونو تو این سفر همراهی نمیکنه. اما چرا؟ در واقع گالادریر تو این زمان با شاهزاده الفی به نام سلبورن ملاقات کرده بود و عاشقش میشه. لازمه که به این نکته هم توجه کنیم که از گذشته همسر گالادریر اطلاعات زیادی نیست و تاریخچه زندگی اون مبهمه. گالادریر همچنین تو زمانی که تو دوریات اقامت داره اوقاتشو با ملیان ملکه قدرتمند دوریات میگذرونه که به گالادریر علم و دانش یاد میده. در آخر گالادریر در کنار همسرش به سمت شرق میرن. سیاست و اتفاقات خانوادگی و پشت سر میذاره و تو جستجوی مکانی امن برای پیدا کردن آرامش تو سرزمین میانه سفر میکنن. زمانی که عصر اول با شکست مورگوت تموم میشه، خیلی از الف‌های تبعیدی دوباره به سمت قلمرو مقدس تو غرب برمیگردن، ولی گروهی از اونا ترجیح میدن راه خودشون رو جدا کنن و به سمت شرق برن. اونا تو اونجا با گالادریر و سلبورن روبرو میشن که قبلتر تو این سرزمین ساکن شده بودن و در حال لذت بردن از این سکونتگاه تازه و مناظر زیبای اونن. توی این مرحله ما تو آغاز عصر دوم هستیم و هنوز بیش از 6000 سال تا زمان اتفاقای ارباب حلقه‌ها و هابیت‌ها که تو پایان عصر سوم اتفاق میفته زمان باقی مونده. حالا که دنیا دنبال تجدید قوا و بازگشت به زمان پیش از روزهای سیاه مورگوت هست، این زوج قدرتمند آماده میشن تا قلمرو پادشاهی خودشون رو تأسیس کنن. هرچند این بخش از زندگی اونا به دلیل اینکه تالکین تو هر نسخه از داستانهای خودش به شکلی متفاوت به اون پرداخته کمی ناپیوسته است. گالادریر و سلبورن اول کار رو با رهبری دو جامعه جداگونه الفی تو شمال غربی سرزمین میانه شروع میکنن. اونا حدود 750 سال بعد سفر میکنن و همراه الف‌های دیگه از این منطقه حرکت میکنن و به سمت جنوب شرقی و ارگیون میرن. منطقه‌ای که به وسیله یکی از عموزاده‌های دور گالادریر به نام کلبریمبور اداره میشه. اینجا همون مکانیه که یاران حلقه بعدها تو اونجا دروازه‌های موریا رو پیدا میکنن. از اونجاست که گالادریر در نهایت به همراه دخترش کلبریان از بین معادن کوتوله‌ها سفر میکنه و اولین بار با الفایی که در لوتونین ساکنن ملاقات میکنه. سلبورن که نه علاقه به کوتوله‌ها داره و نه میلی به سفر کردن تو معادن اونا، ترجیح میده به این سفر نره و همسر و دخترش رو تنها راهی سفر میکنه. خب تا همینجای داستان گالادریر صبر کنیم که خسته نشید. برای قسمت بعد اتفاقات جالب و هیجان انگیز و در مورد گالادریر براتون تعریف کنم. پس حتما منتظر ویدیو پارت 2 گالادریر باشید. دوستتون دارم. خدافظ.